سلام به شما دوستای خوبم. امروز آیفون 13 پرو رو آوردم تا دوربینش رو بهتون توضیح بدم، کاربرداش و ستینگاش و یه سری کارهایی هم که ما عکاسا و تصویربردارا با این دوربینه انجام میدیم و تو آموزش‌های یوتیوب و آپارات اینو من ندیدم. اونا رو میخوام یه چند تا کلک بهتون یاد بدم به قولی و برید کیف کنید، برید عکس بندازید. مستقیم میریم داخل کامرا. خب ببینید این آیفون 13 پرو از همین قسمت فوتو من شروع میکنم. ببینید این بالا یه دونه خط کشیده روی راه. اگر اینو بردارم به صورت راه عکس میگیره و شما بعداً دستتون توی ادیت رنگ و نور بازتره. کسانی که حالا با فتوشاپ یا لایت روم مخصوصا میرن ادیت میکنن راه بگیرن بهتره. حجم بیشتر میشه نسبت به جی پیگ، چندین برابره، اما خب خیلی کدهای بیشتری ذخیره میشه دیگه. میگم خیلی ادیت‌های بهتری میتونید بزنید. اینجا هم که این سمت چپش بالا فلشه که میتونید آفش کنید یا آن. این فلش بالایی رو میبینید وسط رو به بالاست. اینی که بزنی یه سری تنظیمات تو این پایین برای شما میاره. ببینید میگه که از دست راستی شروع میکنم پایین. اینجا میگه که تایمرت آف باشه، 3 ثانیه باشه، 5 ثانیه باشه یا 10 ثانیه. اگر روی 3 ثانیه مثلا بذاری، وقتی که تایمر رو زدی، شاتر رو زدی، همون موقع عکس ازت نمیگیره یا فیلم 3 ثانیه میشماره. مثلا اگه روی پایه گذاشتی می‌خواستی خودت بود بیا اینجا وایسی ازت بگیره، رو 10 ثانیه تنظیم کن بعد اون موقع بزن. یا اگر دستتون میلرزه روی 3 ثانیه بذارید، چون خود فشار دادن دکمه شاتر باعث لرزشه. رو 3 ثانیه بذارید که اینو فشار دادی اینجوری ثابتش کن بعد 3 ثانیه بگیره. خب این ابعاد بهتون بگم. میگه اسکوئر بگیرم 1:1 که برای اینستا، پست اینستا. اگر میخوای عکس بگیری پست کنی توی اینستا حتما روی اسکوئر بذار، 1:1 بعد باشه قابل. اما اگر بخوای یه موقع ریلز بذاری، اون مثلا 16:9 ایستاده میگیرن. برای یوتیوب 16:9 افقی اینطوریه. اوکی؟ اینا 16:9 هم داره، 4:3 هم داره. 4:3 هم حالا یه قاب دیگه دیگه. خب یه نکته بهتون بگم. اگر یه موقعی میخواید در یه سوژه‌ای مثلا عکس بندازید، احتمال داره یه چیزی از وسط رد شه بره، سوژه متحرک، اما میخوای اون فوکوسش و نوردهیش به هم نریزه، نور کم و زیاد نشه، فوکوس هم نه. یه دونی که مثلا رو اینجا زدی، یه دونی که میزنی میبینی این قابه میاد، 4 گوشه زرده میاد، اینو نگه دار. ببین این بالا نوشت AE و AF لاک، اتو فوکوس و AE، یعنی اکسپوژرت هم لاک شد. اتو اکسپوژر و اتو فوکوس لاک. دیگه الان هر سوژه اینجا رد بشه، اون سوژه، اون تنه‌ای که من روش زدم به هم نمیریزه، نه نورش نه فوکوسش، یعنی روی اون موند. حالا بریم قسمت اینا رو هم ببین. اینا هم که همون زوماشه، کاری نداره، این خیلی ساده است. با دستم شما میتونی باز کنی، ببندی، چیزا رو عوض کنی. حالا ویدیو، بریم سراغ ویدیو. این سمت راست بالا ببین میگه 30 فریم بگیرم یا 60 فریم به صورت HD. 4K فقط 30 داره و 24. خب این دست چپ بالا هم که فلشه که میگه باشه یا نباشه. حالا توی اینجا هم شما 2 تا چیز بهتون بگم. الان اونجا گفتم اینجا بزن روی سوژه بعد اینجوری نگهدار AE و AF لاک بشه. توی ویدیو خیلی کاربردش بیشتره. مثلا شما میبینید خیلی از یوتیوبرام که الان داریم میبینیم، داره طرف ریکورد میکنه اما یا این نور پشتش کم و زیاد میشه یا فوکوسش به هم میریزه چون اینو نزده. یا تو تبلیغات میخوای استفاده بکنی، چند تا سوژه رو اینجوری چیدی رو زمین، مثلا این برگا رو میخوای یه حرکت اینجوری داشته باشی، مثلا به هر برگی که میرسه وسط صفحه نمایشت روی اون فوکوس کنه، بقیه رو فولو کنه. پس از فاصله گوشی تا یکی از سوژه‌هات رو تنظیم کن، روش لاکش کن، بعد اینطوری که داری حرکت میکنی هر سوژه که توی همین فاصله تنظیم شده قرار بگیره اون فوکوس میشه، بقیه فولو میشن. یعنی فکر کن 5 تا چیز چیدی اینجوری داری حرکت میکنی، خیلی خوشگل نوبتی برات فوکوس میکنه. اینم از این یه کاربرد خیلی عالی. بریم سینماتیک. سینماتیک معمولاً به خاطر استدی شاتی که داره، یا چی بهش میگفتن،
ما حالا تو عکاسی اینا تو دوربین میگیم استابلایزر، ببخشید. استابلایزری که داره یه حرکت خیلی خوشگل میتونی توش بدی و فیلمای خوشگل بگیری، روی یک سوژه فقط فوکوس بکنی، بقیه فولو بشن. موزیک ویدیو خیلی خوب میشه با آیفون ساخت، اصلا خیلی باحاله. و یه دونه F اینجا داره، شما میتونی با این F ببینید، الان ببینید این تنه دورتره، برگا نزدیکتره، دیدید؟ حالا F رو من جابجا میکنم، تنه هم فوکوس شد. حالا این سوژه یه ذره فاصلش فرق داشت، میتونستی برگا رو هم فولو کنی، تنه رو فوکوس کنی. آره، برگا فولو، تنه فوکوس. پس این F هم کاربردش اینه که اینجوری میکشی اینور اونور، میتونی فولو فوکوست رو تغییر بدی. اسلو موشن و تایم لپس اینا فرمول دارن. اسلو موشن چطوریه؟ ببین اسلو موشن، ببین ما به صورت 30 فریم بر ثانیه پخش داریم یا 50 فریم بر ثانیه، این نرماله، یا 24 که برای سینماست. حالا شما حساب کن، ما فرض رو میگیریم 30 فریم بر ثانیه میخوایم پخش داشته باشیم، پخش ویدیو داشته باشیم. یعنی 30 فریم یعنی 30 تا عکس رو تو 1 ثانیه برای شما پخش میکنه و شما به خاطر همینه که حرکت میبینی و یعنی عکسن، فریمن. حالا شما اگر بیای 120 فریم بر ثانیه ضبط کرده باشی، 30 فریم پخشش کنی، سرعتش 4 برابر کم میشه. فرمولش اینه. حالا اگر 240 فریم بر ثانیه ضبط کنی، 30 فریم پخش کنی، چی؟ 8 برابر سرعتش اسلو میشه، سرعتش میاد پایین. حالا اسلو موشن ها رو معمولا از 100 فریم به بالا دیگه اسلو موشن میگیرن. درسته، من یه سری گوشی ها رو دیدم تا 900 یا 1000 فریم بر ثانیه رو هم ریکورد میکنه. حتی هرچی فریم ریتت بره بالاتر، نوردهی بیشتری میخوای، چون سریعتر داره عکس میگیره و فرصت کمتری، زمان کمتری هستش که نور به سنسور بتابه، وقتی تاریکتر میشه، نوردهی باید بیشتر باشه. اینم از اسلو موشن که فرمولش خیلی مهمه، خیلی بلد نیستن. تایم لپس هم فرمول داره. تایم لپس چطوریه؟ شما مثلا 30 فریم بر ثانیه داری ویدیو میگیری و 30 فریم بر ثانیه هم پخش میکنی. حالا شما میگه هر 10 ثانیه مثلا تنظیم بکنی، 10 ثانیه یک بار یه دونه فریم بگیر، یه دونه عکس بنداز. خب 10 ساعت رو مثلا شما میتونی چجوری در میاد؟ هر 10 ساعتش، خب هر دقیقه گفتیم هر 10 ثانیه یه دونه، هر دقیقهش میشه 6 تا. هر 1 ساعت دوباره ضرب در 60 کن، 60 تا 6 تا، دوباره 10 ساعت 10 هم ضرب در این کن دوباره. بعد نتیجهش هر چقدر که شد در نهایت تقسیم بر 30 بکن، تعداد ثانیهش در میاد. مثلا 10 ساعت رو شما رو 10 تنظیم کردی، هر 10 ثانیه بگیره، 10 ساعت رو 10 ثانیه یودی مثلا تو 2 دقیقه برات پخش میکنه. خب اینم از این تایم لپسه. بریم این طرف. بچه پورتریت این اف رو دوباره داره که بخوای مثلا فول فوکوسات رو تغییر بدی. یه سری پریست هم اینجا داره که بتونه حالا از اینا استفاده بکنی، چیز خاصی نیست، اینا همش سلیقگیه. و بذارید ببینم اینجا هم دوباره یه تایم داره که بتونید شاتر رو فشار بدی، بعد چند ثانیه بگیره از خودت، یعنی میتونی بگیری. و اینجا هم اکسپوژر تو میتونی تغییر بدی، نورتو کم کنی یا زیاد بکنی. تو آموزش‌های دیگه میتونید شما برید در مورد اکسپوژر یا مثلث نوردهی، من آموزشش رو گذاشتم هم توی آپارات هم توی یوتیوب، در مورد مثلث نوردهی که یکیش ایزو ISO، یکیش سرعت شاتره و یکی دهانه دیافراگم اپرچر. اینا رو برید ببینید، متوجه میشه اصلا چطوری باید عکاسی بکنید یا تصویر برداری بکنید. ان شاءالله حالا وقت بشه، فرصت بشه، من یه آموزش کامل عکاسی و تصویر برداری براتون بذارم و نکات خیلی ریز رو بهتون بگم. خب اینم بزنیم، اینم که اف، اینم که فلشه، چیز خاصی نداره. بریم سراغ پانوراما. بچه پانوراما میخواید بگیرید، خواهش میکنم، دیدم رو دست میگیرن پانوراما، حتما روی پایه بذارید، روی پایه ثابت بذارید و دستشو با یک سرعت مشخص که اعوجاج پدید نیاد. بعضیا هستن که حالا کار حرفه‌ای میکنن، موتور میخرن، یه موتورایی هستش که خودش
با یه سرعت مشخص برای شما میچرخونه و سرعت کم و زیاد نمیشه، دوربین بالا پایین نمیشه، روی پایه محکمی هست. اون موقع یه پانورامای خیلی خوشگله. حالا 360 کامل که فکر نکنم بشه، اما یه پانورامای خیلی خوشگل براتون ایجاد میکنه. اینجا یه فلش هم گذاشته، خیلی جالبه که زمانی که اینو میزنید شروع میکنه به پانوراما گرفتن، این فلشه تنظیم میکنی که بالا پایین نشه، سرعت کم و زیاد نشه. این کاریه که آیفون انجام داده. خب چیز خاص دیگه نیست، بریم داخل تنظیماتی که یه جای دیگه تنظیمات داره دیگه، توی ستینگا. ببین توی ستینگ تنظیمات کامرا، این بالا ریکورد ویدیو تو، فریم بر ثانیه و ابعاد همین چیزاتو، کوالیتیاتو زده، ریزولوشن تو زده. این پایینم توضیحاتشو نوشته که چقدر، مثلا 60 مگ وید، 720 پروگرسیو، پی میشه پروگرسیو، آی میشه اینترلیس، اچ دی ات 30 فریم، اسپیس سیور. میگه که انقدر جا میخواد اگر بخوای با این ریزولوشن. میگی 4K ببینید 400 مگ به بالا ذخیره میکنه، یعنی خیلی حجم بالایی میخواد. حالا تنظیم میکنی. من معمولا 1080 HD 60 فریم یا 30 فریم میگیرم. 60 فریم تعداد فریم بالاتر، ریزولوشن بالاتر، اما نور بیشتری میخواد. ریکورد اسلو موشنت هم همینطور. اینجا بهت گفته که ببین 120 فریم داره، 240 هم داره، بستگی داره کدومو میخوای. ریکورد ساندت هم که یه دونه مونو داره، یه دونه استریو مثلا یه دونه گیتار اینجا گذاشتی، یه دونه کاخون اونور. اگر استریو رو بزنی 2 تا باند برات ضبط میکنه. گیتار رو لفت ریکورد میکنه، کاخونه رو روی رایت یا راست. اما مونو بزنی الان مونوه. این میکروفون من یه دونه میکروفون دیگه، یه دونه منبعه، مونو کافیه. اینم که الو آدیو پلی بکه، میگه زمانی که میخوای ریکورد بکنی مثلا پلی بک صدایش ذخیره بشه یا نه فرمت. این خیلی مهمه. یه دونه های افیشنسی داریم، یه دونه موست کامپتیبل. این موست کامپتیبل اصلا از اسمش مشخصه. شما اگر میخوای روی مثلا خیلی از دیوایس های دیگه بریزی عکس و فیلماتو و اونا رو پلی بکنه، مثلا جی پیگ باشه، اونم HD264 باشه، فرمت ویدیو که خیلی معروفه، روی موست کامپتیبل بذار. اگر روی های افیشنسی بذاری یه سری فرمت های خیلی خوبه که مثلا آیفون بیشتر اونا رو ساپورت میکنه، یا یه سری نرم افزار رو روی لپتاپت بعد نصب کنی تا اونا رو بتونی پلی کنی ببینی. اپل پرو را من خودم روی را میذارم، را میگیرم عکسامو، برای اینکه را گفتم کیفیتش بالاتره، کدای بیشتری ذخیره میشه و من توی ادیت رنگ و نور، اصلاح رنگ و نور خیلی دستم بازتره. اپل پرو ریزولوشن هم که برای ویدیوه، میگه میخوای کیفیت خیلی بالایی بگیری رو اون بذار. پری سلف ستینگ میگه که آقا این رو کدوم حالت‌ها به صورت پیش‌فرض باشه، اینا رو خودتون بخونید این کدوما به دردتون میخوره همونو بذارید. زمانی که کامراتو باز میکنید رو اونا باشه. use volume up for burst. این اگه میگه اگر این تیک بزنی، زمانی که این ولوم بالا رو نگه میداری، چند تا عکس پشت سر هم برات میگیره. این تو ضبط توی خبرنگاری خیلی مهمه. کسی که کار خبرنگاری میکنن این رو فعال باید بکنن حتما، که مثلا ما دیدیم چند تا فریم پشت سر هم چق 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 دوربیناشون میگیره. اگر اینو برداری، اون ولوم آپو بزنی، نگهداری ویدیو میگیره، یه دونه بزنی یه دونه عکس میگیره. اسکن کیو آر کدز، اینم که میدونید چیه، کیو آر کدا رو میخواید اسکن کنی. شو دیتکتد تکست، انگلیسی ها رو ساپورت میکنه، من ندیدم فارسی ساپورت بکنه و تکست ها رو روی هر جا که باشه تشخیص میده. گیرید 2 تا خط عمودی، 2 تا خط افقی روی زمانی که دوربینتو باز میکنی روی کامرا، روی صفحت میفته. با اون میتونی نقاط فعال، نقاط طلایی اینا رو پیدا بکنی. نقاط فعال و طلایی اینا چیه، فیبوناچی چیه، اینا رو حتما تو ویدیوهای دیگه برید سرچ کنید. حالا اگه خودم گذاشتم آموزششو که ببینید، اگر نه برید حتما تو یوتیوب و آپارات هست آموزشش، ببینید چیه، خیلی تاثیر میذاره توی کارتون. لول هم که یه دونه خط اینجوریه که اگر تراز نباشه گوشید، این کم رنگ میشه، همین که تراز میشه پر رنگ میشه. این برای تراز گوشیته. خب میرور فرانت کامرا، اینم من آفش کردم. خب چیز خاصی دیگه اینجا نداره. لنز کارکشن رو حتما بزنید. لنز کارکشن یه سری ایرادایی که روی لنز هست،
لنز کارکشن برطرف میکنه. بعداً توی اصلاح رنگ و نور و نمیدونم اصلاح کادر و اینا بازم میتونید یه لنز کارکشن رو استفاده بکنید. اما اینجا بزنید تو منبع اصلی که اول داره تصویر میگیره، شما بهترین تنظیمات رو همیشه قرار بدید. شاید بعداً توی ادیت نشه یا دستتون تو ادیت بازتر بشه با این کار. خب اینم از این، چیز خاصی دیگه ای نداشت. امیدوارم که با ویدیوهای دیگه من همراه باشید. خدا نگهدار.